نام خدا و به یاد شهدا. امروز جمعه تاریخ 26 جوزای 1396 طبق برگولش پژوهشتم دیار لسواش نویم کال مطابق 16 جون 2017 دی جون شپالسم 2010. من در مسجد شریف حضرت نوح علیه السلام هستم در هتل خیرخانه سرای شمالی. ماه مبارک رمضان است، هوا بسیار گرم است، هموطنان ما 17 ساعت روزه میگیرند. متاسفانه بعضیشان پولی خرمای افطاری را ندارند. من امروز از پول شما وطن دوستان که قطع قطره برای من از چهار کنج دنیا روان میکنین، برای هر کدامشان 1000 افغانی توزیع میکنم که حداقل برای روزهایی که مانده بتوانند یک کارتون خرما بخرن و افطار خود با خرما کنند که هم ثواب داره و هم لذت داره. نن زدی تاسو دی وطن دوستانو چې ساسکی پیسې لیجی مرسته لیجی دیده هواد بالو چې واقعا بیوزلو ده، کند هم ده، یتیمان هم لري، زینو معلولین هم ده، بیوزلو خلکو ته د دوی سره مرسته کوو. په سرای شمالی یو د خیرخانه په هتل کې د حضرت نوح علیه السلام په جامع جماعت کې. دلیل اساسی انتشار هموطنان من این است که کسایی که پول روان کردن بدانند که پولشان رسیده، پولشان توزیع شده، توزیع بدون تبعیض قومی، زبانی، مذهبی، نژادی و تعصبات دیگر که در افغانستان متاسفانه حاکم است. نقطه دوم است که از این پول فابریکه ساخته نمی شود. پول نذر، صدقه، خیرات و امثال هم، خمس و زکات فابریکه ساخته نمی شود. هموطن ما که میخواد فابریکه بسازم، پول روان کنن، $100,000 $200,000 یا حتی 8000 افغانی که روان کنن، یک کراچی چهارچهره ما میتونیم بخریم برای یک هموطن ما که میوه فروشی کند. به عنوان مثال هموطنان عزیز، با چشم توهین و تحقیر اینها را نبینین. از خاک ماست، از خون ماست، خواهر ماستن، مادر ماستن. اینها هیچ کاری بدی نکردن که شرم بخورن. شرم ما باید بخوریم که روی زخمشان یک ذره مرهم که داریم نمیگذاریم. شرم رهبران افغانستان باید بخورن، زمامدارانشان که کاخ دارن، قصر دارن، بادیگار دارن، لانکروزر دارن، امکانات بسیار وسیع دارن، اما مردمشان از هر قوم و مذهب و تنظیم و زبان و منطقه متاسفانه در افطاری پول یک خرما را ندارن. دوی حسبت کار ندیکلی که شرم بخورید، دی توهین پسرگ مگوری، دی مشخاور ده، دی مشوینی ده. دوی واقعا مرست التیا لري. موږ باید شرم بخوریم چې د دوی سره مرسته نکړو. د دې پیسې نه فابریکه نه جوړیږي، ځکه چې د فابریکې پیسې نه ده. د خمس، زکات، نظر د دې پیسې نه فابریکه نه جوړیږي. که یو افغان غواړي چې فابریکه جوړ کړو، وړاندیز، مسیج، ایمیل هیڅ معنا نه لري. شعار هیڅ ستونزه حل نه کوي. تاسې پیسې ولیشئ، زه فابریکه هم جوړوم. اساسي دلیل چې خبره کوم دا ده چې هیوادوالو چې پیسې لیږلي دي، دوی وګوري، وویني چې د هغوی پیسې رسېدلې دي، دا پیسې واقعا ویشل شوي دي او همدارنګه دا پیسې ویشل شوي دي پرته له قومي، ژبني، سیمهییز، مذهبي، تنظیمي او نورو تعصبونو چې له بده مرغه په افغانستان کې حاکم ده. مننه، تشکر از توجه شما. 1000 افغانی بر کدامشان میدم. 51 نفر در داخل هستند و 1 نفر در بیرون هستند. 50,000 مایدهشان حساب کردم. 2000 دیگر هم که بکشم در مجموع 52,000 می شود که به حالی مسجد شریف حضرت نوح علیه السلام کمک کردیم. این از توان ما شماست. هر انسان به اندازه توان خود مسئول است. خواهر برای ثبت توفیق درویش، خواهر عزیز ما به نمایندگی آمدن. برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش خودتون میدیم، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، مادر جان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش خواهر جان به نمایندگی آمدن. برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش، برای نازنین با مادرش آمدن. برای ثبت توفیق درویش خواهر جان، برای ثبت توفیق درویش، ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش کاکا جان، کاکا جان برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش کاکا جان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش کاکا جان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش ماما جان، برای ثبت توفیق درویش ماما جان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش کاکا جان، برای ثبت توفیق درویش،
برگ سبز توفه درویش کاکا جان، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش افتخاری ماست. سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش. اگر اشتباه نکنم 51,000 افغانی کمک شدم یا 50,000 افغانی مرست شد. یکی از هموطنان ما بیرون مانده که 1000 افغانی برایشان است که کمک کنم 52,000 افغانی می شود تا 50,000 افغانی راست یوادوالود پیسه نمرسته شد. یک نفر دیگه اضافه شد که 52,000 افغانی در اینجا کمک کردیم، 1,000 در بیرون کمک میکنیم 53,000 افغانی می شود. مانده بود که برش توصیل میکنم. به نام حق و به یاد شهدا از مسجد شریفی حضرت نوح علیه السلام از خیرخانه سرای شمالی آمدیم. در کمپانی هستیم در قلعه کاشف در مسجد شریفی حضرت زید بن نصابی. از پول شما وطن دوستان 1,000 افغانی کمک میکنم. در مجموع 52,000 افغانی با کمک میکنم. 52,000 افغانی مرسته که او دی حضرت زید بن نصابی جامع جماعت ده خارجان برگ سبت توفه درویش 1000 افغانی است. برگ سبت توفه درویش خارجان، برگ سبت توفه درویش، برگ سبت توفه درویش خارجان، برگ سبت توفه درویش، برگ سبت توفه درویش خارجان، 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 برگ سبت توفه درویش خارجان. برگ سبت توفه درویش کوکو، برگ سبت توفه درویش کوکو جان، برگ سبت توفه درویش، برگ سبت توفه درویش، برگ سبت توفه درویش، برگ سبت توفه درویش، برگ سبت توفه درویش کوکو جان، برگ سبت توفه درویش، برگ سبت توفه درویش، برگ سبت توفه درویش، برگ سبت توفه درویش کوکو جان، برگ سبت توفه درویش، برگ سبت توفه درویش، برگ سبت توفه درویش ماما جان، برگ سبت توفه درویش، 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 برگ سبت توفه درویش کوکو جان، برگ سبت توفه درویش، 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 برگ سبت توفه درویش کوکو جان، برگ سبت توفه درویش، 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 برگ سبت توفه درویش. ازاری خلاص شد 500 هم برگ سبت توفه درویش. از 52,000 1,000 افغانی مانده که برای مولوی صاحب کمک میکنم و یکی دیگه هم هست که ایرا به مولوی صاحب کمک میکنم، یکی دیگر به یکی از دیگراست کمک میکنم تا مولوی صاحب تیچور کو 52,000 کیجی زر افغانی یا بل یا ودوالو تور کوچی و مجموعی تو که اشتباه نکنم 53,000 افغانی دی سر ما رسیده شد. اگر اشتباه نکنم در مجموع 53,000 افغانی از پول شما وطن دوستان کمک کردم. پولی کارتون خرمایشان برای باقی ماه مبارک رمضان که مانده می شود. همین بزرگترین ثواب است که در افطاری یک خرما داشته باشند. هم ثواب است هم لذت، یک خرما و خروارها ثواب. تشکر از کمک هایشان. منم 52,000 افغانی، یا 53,000 افغانی، یا 54,000 شده، یا 55,000 افغانی در مسجد شریف زید بن حارث قلعه کاشف 55,000 افغانی یا 54,000 افغانی.